بشه سمت راست، همونجا میون تپها، برو پایین. سیبل بزرگ و گنده است، نه سلاحی نه زرهی. وضعیت قرمزه، تکرار انفجار بزرگ اومد. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. 2 تا روایت فوق‌العاده و بی‌نظیر برای شما آماده کردم که مطمئنم اگر 2 تاشو گوش بدین میفهمید که جلال الکی به شما نمیگه که این روایت ها فوق‌العاده‌اند. حتما تا پایان ویدیو همراه من بمونید. اگر هم کانال ما رو تا الان سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین تا از ویدیوهای بعدی ما باخبر بشید. طبق معمول همیشمون این روایت ها رو من از زبان خود این قهرمان های وطن برای شما بیان میکنم تا بتونید لحظه به لحظه این اتفاق هایی که داخل این عملیات ها برای این عزیزان افتاده رو بتونید تو ذهنتون تصویر سازی بکنید. یک نفس عمیق بکشید و با من وارد این روایت بشید. یادش بخیر 2 فروردین سال 1361 بود. دمدمای صبح بود. جنگ تازه نفس گرفته بود و ما داشتیم وسط آتیش عملیات انجام میدادیم. عملیات فتح المبین. اسمش که میاد بوی باروت و خاک و خون میاد توی مشامم. من اون روزها خلبان شینوک بودم. میدونی شینوک یعنی چی؟ که یه غول آهنین پرنده با 2 تا ملخ بزرگ که انگار دارن توی هوا پر میزنن. اما کار ما چی بود؟ جونمون رو کف دستمون بگیریم و با تمام جرأت و شجاعتی که توی خودمون پیدا میکردیم این قهرمان‌های وطن، این دلاورا و تکاورا رو بتونیم هلیبرد بکنیم و به عملیات برسونیم. همون نیروهای ویژه ارتش پشت خط دشمن. فکرشو بکن 5 تا شینوک پشت سر هم مثل 5 تا اردک بزرگ و بیدفاع، شکم هر کدومم پر از کماندوهای آماده رزم. هوا هنوز گرگومیش بود که از اندیمش بلند شدیم. مقصد کجا بود؟ یک نقطه نامعلوم پشت سر عراقی‌ها. باید بیش از 300 تا شیرمرد رو پیاده می‌کردیم که مثل صاعقه بریزن روی سر عراقی‌ها. توی کابین من و کمک خلبانم 4 چشمی داشتیم آسمون رو میپاییدیم. میدونستیم هواپیماهای عراقی مثل گرگای گرسنه دنبال ما هستن. آخه شینوک واسه یه جنگنده مثل یک سیبل بزرگ و گنده است، نه سلاحی نه زرهی، هیچی، فقط یه هدف آماده. تنها دلخوشیمون چی بود؟ اون که یه جایی اون بالا توی اون آبی بی انتها چند تا F-14 مثل عقابای نگهبان دارن برامون چتر حمایتی باز میکنن. بهشون میگفتیم کپ. اونا چشم و گوش ما بودن. با صدای قررش موتورها و ملخها داشتیم پیش میرفتیم که یهو جیغ رادیو بلند شد. صدای خلبان F-14 بود، آروم ولی برنده تر از تیغ. خلبان F-14 صدای خیلی عجیبی داشت. گفت شاهین به آشیانه، شاهین به آشیانه، وضعیت قرمزه. تکرار میکنم وضعیت قرمزه. همین الان بشینید روی زمین، هر جا که هستید سریع فرود بیاید. کلمه رمز وضعیت قرمز یعنی شکاری دشمن اونقدر نزدیک شده که هر لحظه ممکنه که بزنتمون. به کمک خلبانم نگاه کردم، چشماش گرد شده بود. داد زدم شنیدی؟ بشه سمت راست، همونجا میون تپها، برو پایین، همونجا باید فرود بیایم. کمک خلبان هم گفت یا خدا، پس بقیه رو چی کار کنیم؟ اونا هم شنیدن، گفتن که فقط فعلا بشینید، هیچ کاری انجام ندین. با تمام قدرت استیک رو فشار دادم. اون غول آهنی شیرجه زد سمت زمین. فرصت فکر کردن نبود. 5 تا هلیکوپتر مثل برگ پاییزی هر کدوم یه گوشه پخش و پلا شدیم. من یه جایی نسبتاً هموار رو پیدا کردم و همونجا فرود اومدم. چرخها که به خاک نشست، هنوز صدای ملخ آخرین شینوک که داشت مینشست توی گوشم بود که یک دفعه یک صدای انفجار بزرگ اومد.
کل دنیا رو سرمون خراب شد، زمین زیر پامون لرزید، موج انفجار بدنه هلیکوپتر رو داشت تکون میداد، سرمو از پنجره آوردن بیرون، دود سیاه و غلیظی نه چندان دور داشت دور ما رو احاطه میکرد و میرفت به آسمون. به خلبان گفتم که چی بود؟ زدنش؟ چه اتفاقی افتاد؟ با چند تا از بچه‌های کلاساز پریدیم پایین و دویدیم سمت دود. منظره‌ای که دیدیم هیچ وقت از جلوی چشمام نمیره. یک میگ 23 عراقی مثل یک قوطی مچاله شده با دماغه رفته بود تو دل خاک و داشت توی آتیش میسوخت. چند متر اون طرفتر جسد تیکه پاره خلبانش پخش زمین بود. یه سرگرد عراقی بود. همونطور که ما تا مبهوت نگاه میکردیم چشمم افتاد به جیب لباس پروازش. یه چیزی ازش زده بود بیرون. سریع رفتم بالای سرش. یه نقشه بود. نقشهش سوخته بود ولی هنوز میشد ازش یه اطلاعاتی رو به دست آورد و کشید بیرون. سریع برش داشتم. یه گنج بود واسه ما. یه نقشه عملیاتی که خدا میدونه چقدر ارزش داشت. خیلی از جاها رو روش علامت گذاری کرده بودن. بعدن فهمیدیم که داستان چی بود. اون خلبان F-14 نگهبان ما یه شاهکار کرده بود. 2 تا میگ عراقی با هم پرواز میکردن، بال به بال هم، که به اصطلاح میگن پرواز فرمیشن. خلبان F-14 ما با یه دونه موشک فینیکس زده بود به اولی. موشک اونقدر دقیق خورده بود بهش که انفجارش باعث شده بود دومی هم سقوط بکنه و یه تیر و 2 نشون نه، با یه موشک 2 تا جنگنده. خلبان اولی در جا پوت شده بود. این دومی که ما پیداش کردیم ظاهراً چند متر مونده بود به زمین خواسته بود اجکت بکنه که صندلی پرونش گیر کرده بود و دیر شده بود و سقوط کرده بود و افتاده بود توی آتیش هواپیمای خودش و کباب شده بود. اون روز خدا خیلی بهمون رحم کرد. اگر اون F-14 و اون خلبان تیز پروازش نبودن، اون شعله های آتیش مال یکی از ما 5 تا شینوک بود و اون جنازه متلاشی تن یکی از ماها. بدون پشتیبانی بچه های نیروی هوایی هیچ وقت نمیتونستیم توی فتح المبین یا بعدش توی بیت المقدس اونجوری نیرو پیاده کنیم و خرمشهر رو پس بگیریم. اون روز ما فقط فرود نیومدیم، دوباره به دنیا اومدیم. اما بریم سراغ معرفی این قهرمان وطن و این روایت کننده این خاطره بسیار زیبا، جناب تیمسار منوچهر رزمخواه. اما من میخوام اینجا یه یادی هم بکنم از اون خلبان تیزپرواز تامکت F-14 ما که اونجا حضور داشته. ببینید ما خیلی تحقیق کردیم که این شلیک که تونسته 2 تا جنگنده رو با هم منفجر بکنه رو پیدا بکنیم توسط کی انجام شده. خیلی خدا میدونه در موردش تحقیق کردیم. تا اینجا که میدونیم از این شلیکا انجام شده داخل جنگ زیاد. یکیش که خیلی معروفه اون رو تیمسار عادلی انجام داده، یکیش هم خیلی معروفتر از اون یکیه، اون یکی رو تیمسار روستایی انجام داده. اما این یک مورد جوری که ما تحقیق کردیم توی عملیات فتح المبین توی اون بره از زمان جناب تیمسار علی مازندرانی پرواز کپ رو انجام میدادن. خیلی یه 2-3 جا ما این رو خوندیم ولی واقعیت این که هنوز نمیتونیم به قطعیت بگیم که این شلیک توسط ایشون انجام شده. ولی اگر توسط هر یک از این عقابای تیز پرواز انجام شده باشه اصلا از هیچ کدومشون بعید نیست، چون همشون فوق‌العاده بودن. امیدوارم که از این روایت لذت برده باشید. این روایت به درخواست شما عزیزان تهیه شده بود. این روایت به درخواست شما عزیزانی تهیه شده بود که همیشه به ما گله می‌کردید که چرا از خلبان‌های قهرمان شینوک برنامه نمی‌سازید. من همینجا اول از این قهرمان‌های وطن عذرخواهی می‌کنم و از شما هم تشکر می‌کنم که این نکته رو به ما گوشزد کردید. اما خواهش میکنم ازتون که برای ما کامنت بکنید که این قهرمان‌های وطن رو تا به امروز میشناختید یا نه. این سوال شاید برای شما تکراری باشه، شاید برای شما همیشه بگین که چرا جلال این سوال رو از ما میپرسه، ولی مطمئن باشین این سوال برای ما اهمیتش اینجاست که ما باید بدونیم آیا این مسیری که داریم میریم درسته یا نه. آیا واقعا داریم قهرمان‌های وطن که توی گمنامی بودن رو به درستی به شما نشون میدیم یا نه. اینجا زاغ مدیاست و من جلال هستم.